رفته بودم لب حوض تا ببینم شاید عکس تنهایی خود را در آب. آب در حوض نبود. ماهیان میگفتند هیچ تقصیر درختان نیست. ظهر دم کرده تابستان بود. پسر روشن آب دم پاشویه نشست و عقاب خورشید آمد او را به هوا برد که برد. به درک راه نبردیم به اکسیژن آب. برق از پولک ما رفت که رفت. ولی آن نور درشت، عکس آن میخک قرمز در آب که هر وقت باد می آمد دل او پشت چینهای تغافل میزد، چشم ما بود. روزنی بود به اقرار بهشت. تو اگر در تپش باغ خدا را دیدی همت کن و بگو ماهیان حوضشان بی آب است. باد میرفت به سر وقت چنار، من به سر وقت خدا میرفتم.